بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما دوستان و همکاران عزیزم. میخواستم در رابطه با نمونه فرم‌های خام امتحان و نصب فونت‌ها و رفع پرینت اونها توضیحاتی رو خدمتتون ارائه بدم. خب وقتی فایل ها رو از زیپ خارج میکنید، ابتدا این فونت ها رو میگیرید و روی اینستال میزنید و اونها رو نصب میکنید که به من میگه شما قبلا نصب کردی و میخواید جایگزین بکنید. اگه یس رو بزنم میگم بله به این صورت و البته تفاوت خاصی هم نداره چون من قبلا اینا رو نصب کردم. خب برمیگردیم عقب. این دو تا فرم تقریبا شبیه هم هستن. یکیشون رو من باز میکنم، توضیحات خیلی خاصی نداره. میخواستم فقط بهتون بگم که شما میتونید نام آموزشگاه اینا رو به این صورت اینجا تایپ بکنید، اینها رو به این صورت سلکت بکنید و اونها رو حذف بکنید و مثلا اونها رو متنی که میخواید بنویسید. توی این قسمت هم اینجا فاصله است برای اینکه بخواید این دقیقاً بعد از متن بیفته. یک مقدار برای شما تقریبا میتونم بگم قالب‌های آماده رو براتون درست کردیم که شما توی سوالات بتونید ازشون استفاده بکنید. این رو با شما باید سلکت بکنید و سوالتون رو اینجا پشت این تایپ بکنید و فاصله بدید که به این صورت بشه. این فاصله نمیخواد ولی اینا فاصله میخوان دوباره. اگر هم یک مورد رو مثلا مثل این نیاز نداشتید، کلا سلکت میکنید ردیفو و بک اسپیس رو میزنید و گزینه سوم و اوکی میکنید، اون ردیف براتون حذف میشه. اگر هم بخواید برای یک قسمتی از سوال جا باز کنید، فقط کافیه که روی این خط بیایید و اون رو یه مقدار بکشید پایین‌تر یا بالاتر به این صورت. اینا هم که توضیح دادم، اینا هم که برای سوالات تشریحی هست. در رابطه با پرینت شما میایید فایل و قسمت پرینت رو باز میکنید و میبینید که اینجا برای شما یه پیشنمایش نشون میده و شما میتونید این رو پرینت بکنید. حتما روی A4 باشه و روی قسمت عمودی باشه. اگر هم میخواستیم توی یک صفحه جا بشه، باید حتما یه چند تا از این کادرها رو به این صورت بگیرید و بک اسپیس رو بزنید، گزینه سوم و اونها رو دیلیت بکنید. به عنوان مثال شما میخواید این متن رو پاک بکنید ولی این ردیف حذف نشه. خب این رو میگیرید تا حالا 8 نمیاد، فقط کلید دیلیت رو روی کیبورد میزنید و متنش حذف میشه. حالا مثلا اگه خواستید مثال برای این سوال یک مقدار زیرش جا بذارید، مجدد میگم میایید روی خط و میکشید پایینتر و تا جایی که میخواید براش جا میذارید که حالا مثلا توی 2 صفحه یا 1 صفحه جا بشه. خب یک مقدار میبینید که اینجا الان ما صفحه دوم رو نمیخوایم. اگر میخوایم پاک بکنیم پاک نمیشه. یک مقدار از بالا ما فاصله رو کم میکنیم با بالا به این صورت. میایم میبینیم که این پایین هم برامون اوکی شده و دیگه صفحه دوم وجود نداره. یا مثلا اگه میبینید که دیگه خیلی خیلی لب مرزیه جا نداره، یک مقدار جای سوالات رو کوچیک‌تر بکنید به این صورت که میاد بالا و حالا اینم میتونید یه مقدار برید پایین‌تر به این صورت. امیدوارم موفق باشید. خدا یار و نگهدارتون.